مواردی که در کانال سیاه سفید خاکستری به سمع و نظر شما میرسه موارد پیشگیرانه از رابطه ایه که ممکنه به خطرات زیادی منجر بشه. امیدوار هستم که مطالب پیج مفید فایده باشه. محتوای صحبت‌های من برای کودکان اصلا مناسب نیست و برای افراد زیر 21 سال هم توصیه نمیشه. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی روابط بین آدم ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه و اگر اونها رو دوست داشتید با عزیزانتون هم به اشتراک بگذارید. در ادامه اپیزود قبلی راجع به این بودش که آدم ها چرا به هم خیانت میکنن و چرا از یک رابطه خارج میشن. ببینید، در مورد آقایون خیلی موارد مشترک و مشخصه. یعنی اکثر آقایون آدم‌هایی هستن که با اولین اشاره یک زن دست رد به سینه اون خانم نمیزنن. قصد توهین یا قضاوت راجع به هیچ کسی رو ندارم. من صرفاً راجع به کلیاتی صحبت میکنم که شاید اغلب ما حداقل یک بار اون رو در زندگیمون تجربه کردیم یا در زندگی اطرافیانمون راجبش دیده یا شنیده باشیم. و صحبت‌های من صحبت‌های کلیه. آقایون دست رد به سینه خانم‌ها نمیزنن، چون بر اساس غریزه و نیازهای جنسی یک مرد اصولاً آقایون به سمت زیبایی خانم‌ها جذب میشن و طبیعتاً ویژگی‌ها و زیبایی‌های یک زن در چشم مردها متفاوته. یعنی گاهی مردها از یک زن‌های خوششون میاد که ممکنه اندام درشتی داشته باشن، ممکنه نه، برعکس دنبال آدم‌هایی که با اندام ریزتر و ظریفتری باشن. خب طبیعتاً در زندگی مشترک بعد از یک مدتی آدم‌ها برای هم عادی میشن. وقتی که یک مرد از ویژگی‌های بصری زن خودش خسته میشه، طبیعتاً چشمش به دنبال زن‌های دیگه میدوه. برای اینکه بخواد نیازهای جنسی خودش رو برطرف بکنه، خیلی تلاش میکنه که وارد روابط متعددی بشه که شاید یکی از این روابط منجر به این بشه که نیازهای جنسی اون شخص برطرف بشه. اما در مورد خانم ها اینطوری نیست. خانم ها معمولاً به سختی وارد رابطه بعدی میشن. اون هم به دلایلی که در اپیزودهای قبل بهشون اشاره کردم. معمولاً خانم ها سخت‌تر خیانت میکنن. وقتی که از جانب طرف مقابلشون مورد بیمهری قرار بگیرن، بی‌توجهی و اینکه احترام اونها نگه داشته نشه، به مرور زمان اون وقت احساس میکنن که نیاز دارن که صحبت‌هاشون رو با یک نفر دیگه در میون بگذارن تا بار روانی خودشون رو تخلیه بکنن و به آرامش برسن. خب در این موقعیت بسیار آدم‌هایی هستن که دنبال این خانم‌ها میگردن. یعنی در کمین این هستن که وقتی یک زن رو ناراحت و افسرده میبینن، سعی میکنن بهشون نزدیک بشن و اون چیزهایی که در زندگی مشترک زناشوییشون ندارن رو به اونها هدیه بدن. یعنی اول از همه بسیار شنونده خوبی هستن، بسیار همراه خوبی هستن، از کلمات پرمهر استفاده میکنن و سعی میکنن که اون خانم رو جذب خودشون بکنن و زمانی که به هدف خودشون میرسن وارد یک رابطه جنسی میشن و اون زن رو از نظر عاطفی هم درگیر خودشون میکنن. ببینید، اینجور آدم ها معمولا افرادی هستند که بسیار شما رو مورد ستایش قرار میدن. یعنی جوری با شما برخورد میکنن که احساس یک پرنسس بودن رو داشته باشید. وقتی که شما همسرتون بعد از مدتی از رابطه جنسی با شما خسته میشه، شروع میکنه به ایراد گرفتن از شما. اینها همون اعلان خطرهایی هستش که متوجه میشید که آیا همسرتون از کیفیت رابطه و زندگی که با شما داره راضیه یا نه. از رنگ موتون، از طرز لباس پوشیدنتون، از ظاهر بدنیتون، از همه چیز شروع میکنه به ایراد گرفتن. این به این معنیه که اون مرد دیگه از وجود ظاهری شما خسته شده. اون دنبال این هستش که یک تنوعی رو شما در خودتون به وجود بیارید برای اینکه اون آدم رو بتونید برای زندگی مشترکتون حفظ بکنید. اما اگر این مواردی که عرض کردم با تحقیر و توهین باشه، با بی احترامی باشه، مطمئناً نتیجه کاملاً برعکسی داره و مطمئناً اون زن شروع میکنه به رفتارهای بدتری نشون دادن. چون میگه اگر من جایم ایراد داره، اگر من بعد از زایمان فرم بدنیم تغییر کرده،
یا از نظر ظاهری خیلی آراسته نیستم، خب همسر من داره اینها رو به من میگه، پس من باید کاری بکنم که اون جذابیت های بصری رو برای شوهرم، دوست پسرم و یا پارتنرم دوباره به وجود بیارم. اما چون با کلمات توهین آمیز اینها رو به من میگه، اون زن برعکس رفتار میکنه. یعنی برای همسر خودش یا پارتنر خودش شلخته تر میشه، ولی برای یک مردی که میخواد وارد زندگیش بکنه سعی میکنه که تمام جذابیتش رو به خرج بده تا آراسته تر باشه. اما اگر مرد با کلام محبت آمیز در عین حال با احترام با همسرش یا دوست دخترش و یا پارتنرش صحبت بکنه و درخواست بکنه که عزیزم اگر تو این شکلی بشی مطمئنا برای من خیلی جذابتر هستی، برای من ویژه تر هستی، اون زن دیگه اون احساس تحقیر رو در خودش پیدا نمیکنه. میگه آقا اینی که هستم رو دوست داره و برای اینکه من بهتر باشم داره توصیاتی به من میکنه، پس استقبال میکنه و اون رابطه رو در اون زندگی مشترک گرمتر نگه میداره. ورزش میکنه، به ظاهر خودش بیشتر میرسه، سعی میکنه از لباسهای مناسبتری استفاده بکنه به جای اینکه از لباسهای گشاد و شلخته استفاده بکنه. خب این زمانی هستش که شما میتونید همسرتون رو در رابطه خودتون نگه دارید و باعث بشید که چشمش دنبال زن دیگه ای نگرده. اما در مورد خانم ها اتفاقا برعکسه. زنها وقتی که وارد رابطه بعدی میشن یا نفر سومی رو وارد رابطه خودشون میکنن و خیانت میکنن، اون در شرایطی هستش که برای یک مرد گاهی وقتا هیچ فرقی نمیکنه که اون زن چه شرایط ظاهری داشته باشه. متاسفانه جای تأسف بسیار داره که من این رو بگم، ولی اون مردهایی که میان این خانمها رو فریب میدن صرفاً به خاطر زن بودنشون هستش که به اونها ابراز علاقه میکنن، برخلاف آن حقیقتی که وجود داره از اونها تعریف میکنن. چرا؟ چون میخوان به مقصود جنسی خودشون برسن، به واسطه اینکه آدمهایی هستن که اصلا دوست ندارن وارد زندگی مشترک بشن، وارد تعهد بشن و فقط برای رفع نیازهای جنسی خودشون ترجیح میدن که با زنهای متأهل در ارتباط باشن، برای اینکه بتونن نیاز خودشون رو برطرف کنن بدون اینکه هرگز هیچ گونه هزینه‌ای یا مسئولیتی رو به گردن بگیرن. پس حواستون باشه خانم هایی که صدای من رو میشنوید و صحبت های من رو میشنوید و میبینید، این رو در نظر بگیرید که اگر یک مردی وارد زندگی شما میشه، حالا به عنوان یک دوست، یک همکار، همسایه است، جزء اقوامه و هر دلیلی با شما در یک ارتباطی قرار میگیره و کم کم شروع میکنه به نزدیک شدن به شما، صرفاً برای این هستش که خودش رو ارضا بکنه، نه اینکه بخواد باری از رو دوش زندگی شما برداره. در ابتدا به ساکن ممکنه میگم خیلی آدم ولکامی باشه، آدم خوش برخوردی باشه، شنونده خوبی باشه، سعی کنه شما رو به سمت خودش جذب بکنه، ولی بعد از اولین رابطه جنسی که باهاش برقرار میکنید مطمئن باشید که این آدم هم با شوهر شما هیچ تفاوتی نخواهد داشت. یعنی اون زمانی که به مقصود خودش رسیده دیگه بعد از اون جذابیتی براش ندارید. پس حواستون باشه که خودتون رو در چه موقعیتی قرار میدید و چه آدمهایی رو به زندگی خودتون وارد میکنید. امروزه راه خیانت کردن برای همه ما بسیار راحته. یعنی ما با داشتن یک تلفن هوشمند، چه در شبکه‌های اجتماعی چه از طریق آدم‌هایی که شماره‌شون رو داریم، به راحتی میتونیم به دلایل مختلف و شاید بی ربطی با اونها ارتباط برقرار کنیم، با دادن پیام‌های عمومی و بعد از اینکه شما هم جواب اونها رو بدید، یواش یواش شروع میکنن با پیام‌های خصوصی‌تر و نزدیکتر و صمیمانه‌تر با شما ارتباط میگیرند و بعد از اون این اتفاق آنچنان ادامه پیدا میکنه که بعد از مدتی میبینید که اساس زندگی خودتون رو رها کردید و وارد یک ارتباط با نفر سوم شدید. خب این موارد رو خدمتتون عرض کردم، اما یک شق دومی هم در این موارد وجود داره. گاهی وقتا آدم ها بدون هیچ چشم داشتی و یا سوء استفاده‌ای به زندگی شما نزدیک میشن، با شما همکلام میشن، احساس همدردی میکنن، راهنماییتون میکنن و یک احساس پاکی رو با همدیگه میتونید تجربه بکنید.
باز هم از نظر من ممکنه خیلی اخلاقی نباشه، اما غیر اخلاقی هم نیست. یعنی آدم ها صرفاً به واسطه اینکه جنسیتشون مخالفه حتما دلیلی نداره که در پس این سلام علیکی که با هم میکنن حتما نگاه جنسیتی هم به هم داشته باشن. باید اینو تشخیص بدید. باید بدونید که آدم ها ممکنه همه به اون شکل اینکه شما یک زن هستید به شما نزدیک نشن. ممکنه اون همدردی یا اون احساس مشترکی که دارید با یک مرد هم بتونید در میون بگذارید و اون مرد هم راهکاری برای شما داشته باشه که هم سبب آرامشتون بشه، هم سبب این بشه که کیفیت زندگیتون رو بالا ببرید. یادتون باشه که وقتی که شما وارد موارد خیلی ریز و جزئی از زندگی مشترکتون میشید، طبیعتاً این باب رو برای طرف مقابل باز میکنید که اون هم از نظر موارد ریز به شما نزدیک بشه و یا حق این رو به خودش بده که ابراز نظر بکنه. خب طبیعتاً این هم یک رد فلگ دیگه است. اما میگم بارها من در اطرافیان خودم یا حتی خودم تجربه کردم که دوستان خیلی قدیمی و صمیمی دارم که همسر دارن یا حتی جدا شدن و یا هنوز ازدواج نکردن، اما سالیان ساله که ما با هم دوست هستیم و هیچ گونه رابطه‌ای فراتر از دوستی با هم نداریم. اما آدم‌ها رو باید بشناسید. اگر دیدید آدم‌ها شروع می‌کنن با شما شوخی‌های جنسی کردن، از ریز جزئیات زناشوییتون پرسیدن و از این دست قبیل مسائل، بدونید که حتما ممکنه در پس این صحبت‌ها نیت و نظر شوم دیگه‌ای باشه. پس باید بدونیم که چه کسی راجع به چه چیزی صحبت می‌کنیم و جلوی اون اتفاق بزرگ و وحشتناک رو بتونیم بگیریم. میگم همه ما نیاز به شنیده شدن داریم، نیاز به احترام داریم، نیاز به محبت داریم. وقتی که اینها رو از طرف پارتنرمون، شریک جنسیمون، همسرمون و یا دوست دختر یا دوست پسرمون دریافت نمی کنیم، اون وقته که دوست داریم که یک نفر دیگه به ما توجه بکنه. به واسطه این که شما هر چیزی که باشید برای یک نفر دیگه در زیباترین حالت ممکن قرار دارید. حالا این زیبایی میتونه از نظر نگاه عاشقانه باشه، ممکنه از نظر سوء استفاده باشه. یعنی صرفاً یک نفر میاد به شما انقدر نزدیک میشه، از ویژگی‌های داشته و نداشته شما تعریف میکنه که صرفاً به این موضوع برسه که در نهایت با شما در رخت خواب باشه. این رو باید بدونید که هر کسی وارد زندگی شما میشه هدفی رو دنبال میکنه و اینکه شما مدیریت میکنید که این آدم رو در چه جایگاهی حفظ بکنید، نگه دارید یا از زندگیتون خارج بکنید. برای مردها هم این شکل داستانها وجود داره. وقتی که از طرف زنهاشون مورد تحقیر قرار میگیرن، اون احساس ناکافی بودن رو به اونها میدن و زحمات و کارهایی که میکنن رو نمیبینن و یا سرکوف بهشون میزنن، طبیعتا اون مرد هم میره دنبال زنی که بهش توجه بکنه یا خلأ عاطفیش رو بخواد با یک مرد پر بکنه. پس طبیعتا اون هم میره به این سمتی که وارد یک رابطه با یک زن دیگه، دختر دیگه و یا حتی یک زن متأهل بشه. باید حواسمون به تمامی این داستان‌ها باشه، چون این داستان در جامعه ما متاسفانه تابو شکسته شده. روابط گسترده فاسدی در بین جوانهای ما زیاد شده که وارد روابط چندگانه و چند نفره میشن و هیچ گونه ترسی هم از نمایش دادن اون ندارن. فیلم هاشو داریم میبینیم، داریم اتفاقاتش رو میشنویم و این اون تابوییه که متاسفانه در جامعه ما شکسته شده. در جوامع دیگه هم این اتفاقات هست، اما ما به عنوان آدمهای سنتی و مذهبی و آدمهایی که با یک اصول اخلاقی خاص بزرگ شدیم، اینها برای ما یک تابو بزرگه. ممکنه خیلی از این اتفاقات در خیلی از جاهای دنیا خیلی هم به چشم نیاد، اما برای ما که با یک فرهنگ سنتی آشنا هستیم و بزرگ شدیم، خیلی نمیتونیم با آسونی شیفت بکنیم به سمت چیزی که ازش اطلاعاتی نداریم، شناختی نداریم و بخوایم خیلی روشنفکرانه باهاش برخورد بکنیم. پس حواسمون باشه که همه ما ممکنه در خطراتی قرار بگیریم که به جسممون، به روحمون و به روانمون آسیب بزنه. تمام این صحبت‌ها به صرف این هستش که از خطرات احتمالی جلوگیری بشه تا بتونیم انسان‌های سالمتری باشیم و بتونیم که جامعه‌ای رو بهتر هدایت بکنیم
و تربیت بکنید. براتون بهترین ها رو آرزو مندم. شاد و پاینده و پیروز باشید.